همه زن وقتی بعد از نکاح در اومدن یعنی در نکاح در اومدن یا برادر یا مرد زنها برابر حقوق میشن پیش پروردگار پیش مرد باید یک طرف چی میگن یک با یک چشم نگاه کنه اگر که پست بلند نگاه کرد اون مرد در قیامت شل میخزه یک طرف خوب ایست که با ملاها خوبتر میدونن اما مراجعت من با زنهای یکم هسته مادری عزیز خواهری مهربان وقتی خودت زن یکم هستی چی به همون خدمت رسانی که تو امروز زنی دیگه طعنه میکنی همه خودت کردن میتونی یک شبانه روز 24 ساعت است همه تقسیم که 8 ساعت برای خوابت موندی 5 ساعت برای میدونم کودک داره بعضی 5 6 کودکات نگاه بینی اوقات کردن نوپزی یعنی که خوراک پزی میفهمم اقلا یک ساعت همه برای شوهر جدا کن چخیلی که مو حضرتو میگن خوشبویی سر لباس تازه مهربانی پا مساج کنی